اولش از یک پیش‌طرح شروع میشه. بعضی از این پیش‌طرح‌ها قبل از اینکه به وجود بیان ایده های در ذهن من هست. بعد به دست آوردن ایده خودش کار خیلی مهمیه. در واقع میتونم بگم 70% کار اون ایده است و اون فکره که اینا رو میسازه. بعضی از این ایده ها مثل یک جرقه‌ای به فکرم میرسه. بعضی وقتا در اثر طراحی زیاده از حد به فکرم میرسه، یعنی بر حسب تصادف بعضیا به وجود میان. بعضی وقتا از دیدن یک چیز دیگه به یادم میاد. بعضی وقتا از دیدن کار همکارانم چیز دیگه به فکرم میرسه. بعد از ایده شروع میکنم طراحی کردن تا اون حس و حالتی که به هر حال اون طرح لازم داره، اون ایده لازم داره به دست بیارم. و این کار با طراحی روی کاغذهای پوستی انجام میشه که تو نمایشگاه اخیرم یه دفتری گذاشته بودم که برای یه آدمکی که بیننده فکر میکنه خیلی ساده است، چندین و چند بار یا بعضی وقتا 20 بار 30 بار من این طرح رو کشیدم تا به یه آدم ساده برسم که اون حالت دقیقاً بیان کرده باشه. بعضی وقتا خیلی زود انجام میشه، ممکنه با همون طرح اول اصلا دستم بهش نمیزنم و حاضر آماده است. نوشتم طرح اولیه، این همون طرحیه که در واقع روی پلاکات نمایشگاه هم هست و اینجا نشون میده که من چقدر طرح کشیدم تا رسیدم به اون مرحله. اینجوری نیست که مثلا چند تا خط ساده بکشید و بیایید و بگید بله این اونه. این آخرین مرحلهشه که گذاشتم. قبل از اینکه کار بکنم، با اینکه این کار خیلی ساده است، دیدید که وزنه بردارا موقعی که میخوان یه وزنه رو بردارن چندین بار دور اون وزنشون میگردن. من دقیقا همین کار رو میکنم، یعنی میچرخم دور میزم، بعد یه دفعه میگم نوبتش شد باید بلند کنی. و در واقع با این که خیلی ساده است خیلی کار سنگینه، یعنی یک کار مشکلیه و من شروع میکنم به کار کردن. بعضی وقتا خب در نمیاد. یکی از کارهایی که دیگه میکنم اینه که روز بعد به کارم نگاه میکنم، چون موقعی که آدم داره کار میکنه انقدر حواسش پرته یا غرق در کاره اشکالاتش رو نمیبینه. بعد روز بعد که نگاه میکنم میبینم مثلا یک جاش بهتر بود که طور دیگه ای باشه، اونطوری باشه که من دلم بخواد که نیست. بعد در این صورت باز اون کار رو تکرار میکنم. بعضی از کارها شده واقعا 20 بار تکرار شده که تا اونی بشه که من دوست دارم. مدیوم من همه چیز هست. من بعضی وقتا مثلا یه سیم تو خیابون پیدا میکنم، میگم این به درد یه کاری میخوره، اون رو نگه میدارم، آویزون میکنم، باهاش کاری میکنم. مثلا همون سیمی که تو خیابون پیدا کردم، مثلا تو یکی از طرحام استفاده کردم. یه پسر بچه است با پدرش که هر دوشون دارن فکر میکنن. این حبابایی که تو فکر این پدره هست توشون سیمای زنگ زده رو گذاشتم. بعد بچه امروزیه، اهل کامپیوتر و اینترنت و ایناست، آگاهیش خیلی از پدره بیشتره. بعد توی سیمای خیلی براق و رنگی اینا رو گذاشتم، مثلا جا گذاشتم توی مغز اون بچه که این البته خانمی خرید با خودش برد کانادا برای دخترش. به هر حال مثلا از خود قاب عکس استفاده میکنم، یا مثلا انواع اقسام با خود زیپ شلوار، زیپ پیرن، اینا من کلی باش کار کردم. حالا تو بعضی از طرحام میبینی که مثلا با بعضی از این طرحها مثل پرنده شدم، بعضی ها اسم سوسمارم. من یک کیسه دارم توش پر از زیپه. من بعد رفته بودم که مثلا زیپ بخرم، بعد
رفتم مغازه کوچه مهران گفتم که آقا این زیپ میخوام. بعد میگه که چقدر باشه، بلند باشه، کوتاه باشه؟ میگم آقا فرقی نمیکنه. بعد یارو چپ چپ من نگاه میکنه میگه مثلا برای چی میخواد؟ بعد میگه چه رنگی باشه؟ میگم هر رنگی باشه فرقی نمیکنه. بعد برای این یارو خب معماست دیگه. میگم آقا این همه زیپو میخواد چیکار؟ کامپیوتر میتونه جذاب باشه و ابزار جدیدیه به شرطی که آدم بتونه اون فکرها و ایده‌هاشو اونطور که دلش میخواد اجرا بکنه. اون رنگی که من میخوام یا اون خطی که من دوست دارم باهاش کار کنم، مثلا یه قلم‌هایی هست بهش میگن قلم‌های نوری. بعد من چندین بار امتحان کردم دیدم اصلا نمیتونم. این قلم ما واقعا مثل یه اسلحه‌ای که در دست یک سربازه، هر روز دیدین که مثلا فشنگاشو یا روغن میزنن و تمیز میکنن لولش و اینا. منم یه همچین حالتی دارم و انقدر به این دستم این قلم عادت کرده که در یک مصاحبه دیگه هم من گفتم وقتی چون تو این فشنگی است که وقتی که مصرف میشه خالی میشه، من حس میکنم این قلم سبکتر شده و میفهمم که جوهرش تموم شده بدون اینکه اصلا نگاهش کنم. قیمت گذاریم بسیار پایینه، ولی به دلیل اینکه من تولیدم خیلی زیاده و اونا شاید مثلا 10-12 تا بیشتر ندارم، ولی من مثلا توی یه نمایشگاه مثلا 60 تا کار چیز میکنم، اینه که اگر یه خود پایین تر بذارم کارم در واقع بیشتر میره دست مردم، بیشتر میره اونایی که دوست دارن. چون همه که کلکسیونر نیستن، آدمایی هستن که خب بعضی وقتا من اصلا بهشون هدیه میدم، هدیه دادم و این کارو کردن چون دوست داشتن. یا بعد یه موردی پیش اومد که یه آقای اومد به من گفت، در حالی که خودش هم آرتیست بود، گفت من این کارو از تو قسطی میخرم و به هر حال گفتم آقا این چه کاریه، من به شما تقدیم میکنم، قسطی چیه؟ خب آدم دلش میسوزه دیگه.